ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسلیما. در مواجهه با حوادث سخت مثل همین تحریم یا حادثه سخت دیگه، یا مثل فرض بفرمایید که حمله نظامی، حرکت نظامی، اینا حوادث سختی است که از طرف دشمن ممکنه تحمیل بشه. اینجا خدای متعال دستور خودش رو و روش درست رو به ما یاد داده. ولما رأى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله و ما زادهم الا ایمانا و تسلیما. این هذا ما وعدنا الله و رسوله، ما توقع نداشتیم که حکومت اسلامی در دوران سیطره مادیت و حکومت‌های مادی در دنیا به وجود بیاد و مادیون دنیا که همه قدرت‌های مادی هم دارن ساکت بنشونن تماشا کنن. معلوم بود که معارضه میکنن، معلومه که اگه بتوانن تحریم میکنن، معلومه که اگر بتوانن جنگ نظامی میکنن. ما باید کاری بکنیم که اگر به فکر نیفتن این کارا رو بکنن، اگر به فکر افتادن و اقدام کردن سرکوب بشن. اینه. ولی توقع این که دشمن به ما حمله نکنه توقع درستی نیست. بنابراین این هم دستور الهی است.